السلام علیکم دوستا. دودنا دختر یکشی یتیم داخله گرفته بود. یکو کسی دیگه فیزش داده بود که دبیوتم داخله بگیره. باز گفته بود که من داخله تونم دیگه ایش نمیتونم. باز او بیچاره اسکالرشیپ داشت. یک دیگه اختر دیگه هم است، اون اسکالرشیپ داشت. سه دانه دختر بود که اسکالرشیپ داشت، حالی که پیسه نداره یونیورسیتی تنخواهی استادار داده نمیتونه، تنخواهی لکچرر و پروفیسرار داده نمیتونه. اسکالرشیپ ها هم بند کرده دیگه. صبح آخری تاریخی فیس جمع کدو از اینا یک دنیش خو یک دوست مهربانی کد رایی کد، ما بردم فیس هزار دادم اور دو دنی دیگه یکشی 42,000 یکشی 32,000. یعنی اردو کستا هم فیس نداره. اردویش یتیمه دیگه. گریه میکرد. یک دنیش مر زنگ زده بود، گریه میکرد که مر تا صبح اگر فیس جمع نکنم مرد امتحان نمیله، خاندوی مزایا میشه. میگه اگر گونشم کمک تنیست نار کدام شده الگ الگ دو دوست اگر از واسه بودک مهربانی کرده تا صبح ریگو بندوبست کن که اونا دیگه صبح اونا بوره ده پیپرهای خوب بیشه. صبح کلاس دیتا خیره. اگر تا صبح دیگه صبح رایی کردینم جرمانه شما از جیب خود جمانم. خدا مهربان انشالله. خدا شما را خیر بده، سلامت بشین. همین کار بسیار ضروری است. کراچی که دوم بیخی قدر بسیار زیاد مصروفم. صبح چند نفر وقت گرفته بود کار داشت، بس پیشینم کار داره. یک بلوک مریضا منتظر ما از تمام شما خواهش مهربانی کده همین ها را اگر از واسه شما است اول همین دو دختر فیس را رقم کن. سلامت باشین تمام شما.